آن غزال این غزل چو زیبا دید، به کرشمه به سوی من نگرید. زد شطوطی یکی شکر خنده، گفت ذوقت مزید و پاینده. ای در آماج نطق معنی جوی، تیر فکر تو می شکافد موی. گرچه بسیار می نواختمت، به حقیقت کنون شناختمت. انعم الله نعمت عشقت، به چنین شعر و حکمت عشقت. زین صفت تو را که طبع تو سفت، خوب گفتی یا نیک خواهی گفت. گفتمش مثل این نگفته کسی، گفت از این نوا گفتن بسی. شعر در عالمی که مردانند، بازه کودکان همی خوانند. شاعری منقطع کند نورت، خاص دعویگری در این صورت. ای در آماج نطق معنی جوی، تیر فکر تو می شکافد موی. گرچه بسیار می نواختمت، به حقیقت کنون شناختمت. انعم الله نعمت عشقت، به چنین شعر و حکمت عشقت. زین صفت درها که طبع تو سفت، خوب گفتی و نیک خواهی گفت. انعم الله نعمت عشقت، به چنین شعر و حکمت عشقت. به چنین شعر و حکمت عشقت. زین صفت درها که طبع تو سفت، خوب گفتی و نیک خواهی گفت. گفتمش مثل این نگفته کسی، گفت از این نوع گفتبن بسی. زین صفت درها که طبع تو سفت، خوب گفتی و نیک خواهی گفت. گفتمش مثل این نگفته کسی، گفت از این نوع گفتهن بسی. شعر در عالمی که مردانند، بازه کودکان همی خوانند. شاعری منقطع کند نورت، خاص دعویگری در این صورت. نشنیدی تو این حدیث ثواب، از نبی کل مدن کذاب. گفتم ای نور چشم ناخفته، همه گفتن چیز ناگفته. ای به بوی تو زنده جان و تنم، من کیم تا کجا رسد سخنم. از صفا خاطر تو دارد نور، هستی از حب ما سوی الله دور. بازمانده نهای به صورت و بس، فردانی میان عشق و هوس. بازدانسته های حقیقت عشق، زان که ورزیده های طریقت عشق. اندر این شیوه تحفه های بردار، نزد عشاق یادگار بیار. پای در نه به جاده تقی، از تو آغاز و از خدا توفیق. از عراقی سلام بر عشاق، از جگر خستگان درد فراق.